احتمالاً همگی شما درباره نظریاتی مانند جهانهای موازی، پورتال ورود به ابعاد دیگر یا سفر در زمان چیزهایی شنیدید. اما آیا می‌دانستید چنین نظریاتی شواهد علمی دارند؟ یعنی صرفاً تئوری توطئه یا شایعه اینترنتی نیستند. در واقع در باور اکثر مردم دنیا، موضوعات علمی بحث‌های خشک و بیش از حد تخصصی هستند. ولی خب اینطور نیست. سالهاست که بزرگترین دانشمندان و فیزیکدانان دنیا درباره این نظریات بحث می کنند و به دنبال راهی برای به واقعیت تبدیل کردن آنها هستند. مهمترین مرکز علمی دنیا که در پی به واقعیت تبدیل کردن این نظریات است، سرن است. سازمانی عظیم و غول‌آسا که با دستگاه‌های پیچیده و فوق پیشرفته در تلاش است تا بفهمد جهان چگونه ساخته شده و در لحظات ابتدایی بیگ بنگ چه اتفاقی رخ داده. این سازمان می‌خواهد بداند ماده تاریک چیست؟ انرژی تاریک از کجا ریشه می‌گیرد؟ آیا ابعاد بیشتری وجود دارد؟ آیا ذرات ناشناخته‌ای در پشت پرده و خارج از دید ما کار می‌کنند؟ آیا جهان ما نسخه‌ای از یک چند جهانی بزرگتر است؟ اما سوال ما این است که سرن در نهایت به پاسخ این سوالات خواهد رسید. پیش از ادامه لطفاً با لایک، کامنت و سابسکرایب از ما حمایت کنید و برای اطلاع از آپلودهای بعدی زنگوله را فعال کنید. سرن سازمانی در اعماق زمین و درست در زیر مرز فرانسه و سوئیس است که پروژه‌ای عظیم را ترتیب داده و هدف نهایی آن درک ساختار هستی و ذرات بنیادی جهان است. سرن آزمایشی را ترتیب داده که می‌تواند قوانین کیهان را باز نویسی کند، گرچه شاید همین حالا هم قوانین را باز نویسی کرده. سرن در عمق تونلی پیچیده و با طول 27 کیلومتر جریان دارد. تونلی در عمق زمین که در آن پروتون‌ها با سرعتی نزدیک به سرعت نور با هم برخورد می‌کنند. در آنجا دما پایین‌تر از دمای فضای میان ستاره‌ای است. آهنرباهایی قوی‌تر از هر آنچه که بشر تا به امروز ساخته در پروژه استفاده می‌شوند و انرژی‌هایی که از فیزیک معمولی فراتر می‌روند در دل آزمایش ایجاد می‌شوند. جالب است بدانید ایران از سال 2001 همکاری رسمی علمی با سرن را آغاز کرده و این همکاری هنوز هم ادامه دارد. بسیاری از نخبگان و دانشمندان ایرانی با سرن همکاری کردند، اما مهمترین آنها پروفسور نیما ارکانی حامد، یکی از مشهورترین فیزیکدان‌های نظری جهان است. پروفسور ارکانی بارها در کنفرانس‌ها، سمینارها و پروژه‌های علمی مرتبط با سرن حضور داشته و مقالات مشترکی با فیزیکدانان فعال در سرن منتشر کرده. اما مهمترین کار او این بود که تحقیقات و روش‌هایی به سرن ارائه داد تا سرن بتواند درباره ابعاد اضافی آزمایش کند. نظریه ابعاد اضافی میگوید جهان فقط به 3 بعدی که ما میبینیم خلاصه نمیشود و ابعاد دیگری هم وجود دارند که احتمالاً از درک ما خارجند یا خیلی کوچکند و یا از دید و بررسی ما پنهانند. در ابتدا ابعاد اضافی صرفاً یک ایده ریاضی و در حد تئوری بود، اما پروفسور ارکانی ابعاد اضافی را از تئوری به نظریه تبدیل کرد و مدل‌هایی را ارائه داد تا سرن بتواند درباره ابعاد اضافی آزمایش کند تا شاید آنها را ببیند. با این وجود سرن فقط علم نیست. این قلمرویی است که مرز میان علم و دانش و عالم ناشناخته را محو می‌کند. اما اگر به شما بگویم در آزمایشگاه سرن ماشینی ساخته شده که می‌تواند دروازه‌ای به دنیای دیگر باز کند و یا حتی پایان جهان را رقم بزند، باور می‌کنید؟ البته در سازمان سرن و روی سطح زمین همه چیز آرام است. ساختمان‌های شیشه‌ای، آزمایشگاه‌های سفید و دانشمندانی که لبخند می‌زنند و می‌گویند همه چیز امن است، نگران نباشید. اما این فقط ظاهر ماجراست. تنها کافی است قدمی نزدیک‌تر شویم. آنگاه می‌بینیم که در محوطه سرن مجسمه‌ای برنزی منتظر ایستاده.
مجسمه شیوا، خدای رقص نابودی، خدایی که در باور هندوها می‌رقصد و جهان را می‌رقصاند، سپس در رقص خود جهان را نابود می‌کند. ولی چرا شیوا، خدای نابودگر، نگهبان بزرگ ترین ماشین فیزیک جهان است؟ آیا این تصادفی است؟ آیا صرفاً نمادی هنری است یا پیامی پنهان است؟ حضور مجسمه شیوا در دل یکی از مهمترین پروژه‌های علمی بشر سالهاست که مورد بحث قرار گرفته و همین مجسمه باعث شده مردم دیدگاه‌های متفاوتی در مورد سرن داشته باشند. با این وجود اگر از خود سرن بپرسی که هستی، یک پاسخ شیک و رسمی می‌دهد و می‌گوید ما سازمان اروپایی پژوهش‌های هسته‌ای هستیم، بزرگترین آزمایشگاه فیزیک ذرات در جهان. اما پشت این پاسخ خشک رسمی داستانی 70 ساله خوابیده. داستانی که ساخت این غول زیرزمینی را پس از جنگ جهانی نشان می‌دهد. بعد از جنگ جهانی دوم، اروپا ویران شده بود. اطلاعات علمی، ابرمغزها و تکنولوژی‌های خاص و ویژه بیشترشان یا نابود شده بودند یا به آمریکا رفته بودند. بنابراین مقامات چند کشور اروپایی تصمیم گرفتند به جای رقابت قدرت علمی خود را روی هم بگذارند و جایی را بسازند که دوباره آنها را به خط اول علم بازگردانند. به این ترتیب در سال 1954 سازمان سرن رسما متولد شد. واژه سرن در واقع مخفف یک عبارت فرانسوی است که به معنی شورای اروپایی پژوهش‌های هسته‌ای است. در ابتدا که سرن بنیان گذاشته شد، تمرکز اصلی آن روی فیزیک هسته‌ای و مطالعه هسته اتم بود. اما به مرور زمان این پروژه بزرگ و بزرگتر شد. فیزیکدانها فهمیده بودند مسئله فقط هسته نیست، بلکه اصل ماجرا خود واقعیت است. ذراتی کوچکتر از پروتون و نوترون و نیروهای عمیق‌تر از آنچه در کتاب‌های فیزیک نوشتند. از این رو پروژه سرن هدفش را تغییر داد. ابتدا شتاب دهنده های کوچکتری ساخته شدند، دستگاه‌هایی با نام‌هایی مانند PS، SPS و LEP. اما در نهایت بزرگترین برخورد دهنده سرن متولد شد، برخورد دهنده هادرونی بزرگ یا LHC. دستگاهی که به معنی واقعی کلمه قلب سرن است. LHC ابرغولی فلزی است که در عمق 100 متری زیر زمین در مرز فرانسه و سوئیس قرار گرفته. یک حلقه عظیم 27 کیلومتری پر از آهنرباهای ابررسانا، لوله‌های خلا و سیستم‌های فوق پیشرفته‌ای که بیشتر شبیه فناوری یک سفینه فضایی هستند. درون این لوله‌ها تقریباً هیچ هوا یا مولکولی وجود ندارد و فشار نزدیک به صفر است. پروتون‌ها در دو مسیر مخالف داخل همین تونل‌های خلا با سرعتی نزدیک به سرعت نور حرکت می‌کنند. آنقدر سریع که در هر یک ثانیه بیش از 11,000 بار کل مسیر 27 کیلومتری را طی می‌کنند. برای کنترل این سرعت وحشتناک، مخازن هلیوم مایع دمای سیستم را به منفی 271 درجه سانتیگراد می‌رسانند. دمایی نزدیک به صفر مطلق. این سرمایه غیرعادی باعث می‌شود آهنرباها به ابررسانا تبدیل شوند و پروتون‌ها را در مسیر نگه دارند. بدون این دمای فوق سرد، LHC عملاً از کار می‌افتاد. اما اتفاق اصلی لحظه برخورد پروتون هاست، جایی که سرن تلاش کرده شرایطی شبیه به چند لحظه پس از بیگ بنگ را شبیه سازی کند، محیطی شبیه فضای بین کهکشانی تا بفهمد جهان دقیقاً چگونه متولد شده. توضیح رسمی سرن ساده است. آنها میگویند ما ذرات را با انرژی بسیار بالا به هم برخورد می‌دهیم تا بفهمیم در نخستین لحظات جهان چه اتفاقی افتاده. ولی پشت همین توضیح ساده سالهاست دنیایی از نظریات عجیب و جنجالی شکل گرفته. بر اساس مدل‌های کیهان شناسی، کمی بعد از بیگ بنگ، جهان پر بود از ذرات عجیب، انرژی‌های خالص و شرایطی ویژه که امروز دیگر در طبیعت وجود ندارد. ما نمی‌توانیم به گذشته سفر کنیم و آن لحظه را مشاهده کنیم، اما سرن شرایط آن زمان را در مقیاس بسیار کوچکتر شبیه سازی کرده.
وقتی دو پروتون با سرعت، شدت و انرژی زیاد به هم برخورد می کنند، برای لحظه‌ای بسیار کوتاه ماده به شکل‌های عجیب و ناشناخته‌ای در می آید و چهره اصلی خودش را نشان می دهد. در برخوردها انرژی به قدری بالاست که پروتون‌ها به اجزای بنیادی خود تبدیل می شوند. در این لحظات ذراتی به وجود می آیند که واقعا ناشناخته هستند و ما نمی توانیم آنها را بفهمیم. نه دیده می شوند و نه قابل لمس هستند، اما قبل از مرگشان یک امضا از خود به جا می گذارند. عمر این ذرات ناشناخته خیلی کوتاه‌تر از چیزی است که فکرش را کنید و در واقع کمتر از 1 میلیاردیوم ثانیه عمر می کنند. اما ترکیباتی می سازند که قبلاً فقط در حد تئوری بودند. در برخی برخوردها ردپاهایی ظاهر می شوند که به چیزی در پشت جهان ما اشاره می کنند. چیزی که نمی دانیم چیست، اما وجود دارد. ذرات ناشناخته طوری رفتار می کنند که انگار وارد بعد دیگری شدند. انگار انرژی آنها گم می شود و به جایی نامرئی می رود. ما می دانیم که انرژی به وجود نمی آید و ناپدید نمی شود. فقط از شکلی به شکلی دیگر تبدیل می شود. در واقع این ذرات در یک لحظه از محدوده حسی و قابل درک ما خارج می شوند. دانشمندان این پدیده را انرژی گم شده نامیدند، چون گویی ذرات وارد جایی می شوند که از درک ما خارج است و رفتاری از خود نشان می دهند که با قوانین جهان سه‌بعدی ما سازگار نیست. این پدیده صدها تئوری و نظریه را به حقیقت تبدیل کرده و مهر تاییدی بر نظریاتی مانند ابعاد دیگر، جهانهای موازی، ماده تاریک و انرژی تاریک زده، چون نشان داده اگر چیزی وجود دارد که ما نمیتوانیم آن را ببینیم، به این معنا نیست که واقعیت ندارد. سرن برای درک بهتر رفتار ذرات سیستم خاصی را طراحی کرده. در 4 نقطه تونلی که اجزای LHC روی آن نصب شدند، 4 نقطه برخورد اصلی برای پروتون‌ها وجود دارد که هر کدام یک سالن عظیم آزمایشی را تشکیل می‌دهند. این 4 نقطه با نام‌های آلیس، CMS، اطلس و LHCb شناخته می‌شوند و چیزی شبیه به دوربین هستند، اما نه دوربین‌های معمولی. این دستگاه‌های غول‌آسا آشکارساز نام دارند که مانند شهرک‌های صنعتی علمی عمل می‌کنند و از چندین طبقه، صدها متر طول و هزاران تن وزن تشکیل شدند. پروتون‌ها درون این 4 آشکارساز با هم برخورد می‌کنند و به هم می‌کوبند. سپس آشکارسازها هر نشانه‌ای که پروتون‌ها بعد از برخورد از خود به جا می‌گذارند را ثبت می‌کنند. از شکستن پروتون‌ها ذرات جدیدی ایجاد می‌شوند که ویژگی‌های متفاوتی دارند. آشکارسازها به صورت لایه‌لایه ساخته شدند تا همه چیز ذرات را اندازه‌گیری کنند. در نهایت آشکارسازها این جزئیات را ثبت می‌کنند که هر ذره از کجا آمد، کجا رفت، چقدر انرژی داشت، بارش مثبت بود یا منفی، سرعتش چقدر بود و یا چطور برخورد کرد. وقتی این جزئیات توسط آشکارسازها ثبت شدند، هزاران ابر کامپیوتر مانند کارگاه‌های حرفه‌ای پازل را تکمیل می‌کنند و اطلاعات قابل درک از ذرات ارائه می‌دهند. هر یک برخورد میلیاردها داده می‌سازد و این داده‌ها وارد سیستم تحلیلی سرن می‌شوند. از طریق این سیستم تاکنون دانشمندان سرن چندین ذره ناشناخته را کشف کردند که در هیچ نقطه‌ای از زمین وجود ندارد. اما مهمترین ذره در سال 2012 کشف شد. ذره‌ای که در واقع مهمترین چیز در هستی است. ذره‌ای که کل کهکشان و جهان به واسطه آن وجود دارد. این ذره با عنوان کشف هیگز بوسن معرفی شد، اما رسانه‌ها آن را ذره خدا نامیدند، چون اگر نبود هیچ اتمی شکل نمی گرفت، هیچ ستاره یا سیاره‌ای به وجود نمی آمد، شیمی و زیستی وجود نداشت، حیات ساخته نمی شد. یعنی اگر ذره خدا نبود، هیچ ماده‌ای هم نبود و جهان هرگز ایجاد نمی شد. بدون این ذره هستی بیکران وجود نداشت و ما نیز هرگز وجود نداشتیم.
ذره خدا قطعه گم شده پازلی بود که ده‌ها سال فیزیکدانها به دنبالش بودند. این ذره ثابت کرد میدان هیگز واقعاً وجود دارد. میدان هیگز در واقع یک میدان نامرئی است که در تمام فضا، در کل جهان و حتی در خلأ نیز وجود دارد و تمامی ذرات در هنگام حرکت از داخل این میدان عبور می کنند. ذره خدا نشان داد اگر چیزی را نمی بینیم به این معنی نیست که حقیقت ندارد. این ذره یک موضوع مهم دیگر را نیز ثابت کرد. اینکه نقشه‌ای که بشر از جهان ساخته هنوز جاهای خالی زیادی دارد و به هیچ عنوان تصویر و توصیف کاملی نیست. پشت جهان ما هنوز چیزهایی هست که پیدا نشده، چیزهایی مانند ماده تاریک، انرژی تاریک، ابعاد پنهان و ذرات ناشناخته. اکنون سازمان سرن می‌خواهد سرنخ‌هایی از ماده تاریک بیابد و ردپایی از آن 95% بخش ناشناخته جهان را کشف کند. بخشی که ما آن را نمی‌بینیم ولی روی همه چیز اثر دارد. سرن قصد دارد دقیق ترین توصیف از نحوه ساخت جهان را ارائه دهد. اما وقتی این توضیحات را از سرن می‌شنویم، سایه آن حس همیشگی دوباره دیده می شود. انگار این توضیحات کافی نیستند و واقعیت از ما پنهان شده.